سلام و صبح شما بخیر مردم عزیز و شریف افغانستان. امیدوار هستم که در هر گوشه و کنار این سرزمین که هستین از سعادتمندی کامل برخوردار باشین. بار دیگر در خدمت شما هستیم تا این برنامه را خدمت شما زیباتر و مقبولتر تقدیم بکنیم. سپاسمند تمام شما هستم دوستان عزیز که همیشه بیننده برنامه گلبانگ هستین و سپاسمند همکار خیلی خوبم که بخش اول برنامه را تقدیم شما کرد و چه حرف زیبایی گفتن که در مورد امید گپ زدن و حرفای خیلی خوبی بود. امیدوار هستم که مستفید شده باشین و یک حرفی که مورد پسند خودم همچنان قرار گرفت که ما باید به داشته های خود شاکر باشیم و از داشته های خود استفاده بکنیم. به مجرد از اینکه از داشته های خود استفاده بکنیم و به داشته های خود شاکر باشیم، مطمئنن که خداوند به ما نعمتش بیشتر میکنه و در زندگی خود ما موفق میباشیم. دوستان عزیز، در این قسمت از برنامه من همچنان مهماندار هستم که خوشبختانه محمد ناصر حیدری حضور پیدا کردن و قرار صحبت داشته باشیم مرتبط به آفتکشای زراعتی که ایشان کارمند ریاست حفاظه نباتات و قرنطینه وزارت زراعت هستند. میریم و گپ و شنود هم روشن میداشته باشیم. سلام، صبح شما بخیر حیدری صبح، خیلی به برنامه خوش آمدید. علیکم سلام. سلام تقدیم شما، تقدیم بیننده های برنامه خوب گلبانک و دستندگاران برنامه شما. سلامت باشین، تشکر. حیدری صاحب، صبح را چگونه آغاز کردین؟ والا صبح خوب بوده، صبح که وقت بخیزی، سرخیز باشی، نماز با جماعت باشه، بله، بسیار لذت بخش و خوشایند میباشه. خب، آیسته آیسته نزدیک میشیم به ختم هفته. این هفته را چگونه شما سپری کردین؟ والا هفته خوب بود. هفته پر دستاورد بود یا خیر؟ یقینا هفته خوب بود، به خاطر که اگر انسان های موفق در مجموع اگر یک سیستم مطالعه و پیشبینی و بله، پلان از خود بله، داشته باشه و مطابق پلان خود اونا عمل کنن، مطمئن هستم که هم دستاورد می باشه و هم پیشرفت ها در زندگیشون رخ میده و میتونن که به مدارج اعلای آرمان های خود دسترسی پیدا کنن، خوشحال می باشن، یقین، راضی می باشن. بله حیدری صاحب، بیاین یک مقدمه بدین در مورد به آفتکش های زراعتی. بگوین که آفتکش های زراعتی چی هست؟ در مجموع یک تعریف بسیار کوتاه از آفتکش‌های زراعتی میکنیم. میگیم آفتکش‌های زراعتی مواد کیمیایی هستند که به خاطر کنترل، جلوگیری، ممانعت و گسترش آفات امراض میتونه که استفاده شود. و البته این میتونیم که در جاهای مختلف مثل مزرعه، ممکن در جاهایی که گودام باشه، بله، یعنی از زمانی که کشت میشه تا زمانی که برداشت میشه و حتی در جریان محصول و حتی بعد از برداشت و ذخیره هم میتونیم که آفتکش‌های زراعتی استفاده. بله حیدری صاحب، من دوست دارم بدانم که چرا ما باید از آفتکش‌های زراعتی استفاده بکنیم. خب در این ارتباط میخوایم یک موضوع را اشاره کنم. بفرمایید. در دنیا ما 3 نوع طب داریم. طب انسان است، طب حیوان است و طب نبات. بله، در دو طب دیگه ما غرض ندارم چون بخش من نیست، اما تنها میایم بس سر طب نباتی را میگیم. مغلق ترین طب نبات است، به خاطر که یعنی بعد از طب حیوان، به خاطر که اگر یک نبات ما مریض میشه و یکی که مثلا استرس پیدا میکنه، علائم در شاخه و برگش به وجود میاد، و یکی که مثلا میوه با کیفیت نمیگیره یا مثلا بیخی اصلا میوه نمیکنه یا مثلا ریزش گل میداشته باشه، این به یک تجربه و یک مهارت خاص نیاز داره که دکتر نبات یا دکتر نباتی باید این تشخیص بده. تا ما تشخیص درست نکنیم نمیتونیم که چی کنیم، سفارش بهتر بکنیم، یعنی به هدف نزدیک شیم. هدف ما این بود که ما چرا آفتکش‌های زراعتی استفاده میکنیم. آفتکش‌های زراعتی جزء از نیازمندی های بخش زراعت ما و شماست، اساسی. با خاطر چی؟ البته من اینجا باید یک نقطه یادآور شم، قبل از اینکه یعنی ما به دواپاشی و استفاده از مواد کیمیایی دسترسی پیدا کنیم یا کوشش کنیم که استفاده کنیم، باید طریقه های IPM که در برنامه بعدی تلویزیون های مختلف سرش بحث صورت گرفته میتونن که از طریقه ها استفاده کنن تا بالاخره در آخرین مرحله که یعنی ما طریقه های دیگر را پیش میبریم نتیجه نمیده، در اون مرحله ما میتونیم که استفاده از مواد کیمیایی کنیم. و این را به خاطر ازی گفتیم که ما چرا به این نیازمند هستیم، چون جزء از نیازمندی های عصر کنونی ما شما از بخش زراعت. اگر یک طریقه که IPM گفتم یا Integrated Pest Management در بخش زراعت ناکام میشه، یگانه طریقی که ما در آخرین مرحله استفاده میکنیم مواد کیمیایی است. بله حیدری صاحب، انواع آفتکش‌های زراعتی کدام ها هستند و بیشتر در افغانستان از کدام نوعش استفاده میشه؟
تشکر، سوال بسیار خوب کردین. در مجموع از لحاظ انواعش میتونیم که بگیم به دو بخش عمده تقسیم میشه. بله. یکی آفتکش هایی است که به شکل طبیعی، یعنی خداوند در طبیعت خلق کرده، مثل درختای درخت نیم و مثلا گیاه ارزه و بعض درخت ها و بوته های دیگه، ای به شکل طبیعی وجود می داشته باشه. البته در قسمت ریشش، ساقش، برگش یا مثلا تخمش موجود باشه. اما یک نوع دیگه شه که به نام مصنوعی میگیم، یا آفتکش هایی است که به شکل مصنوعی توسط انسان ها در لابراتوار ساخته میشه. عالمیه میگیم که گفتین کدامش بیشتر در افغانستان مورد استفاده قرار میگیره. متاسفانه طبابت یونانی ما شما یا استفاده از آفتکش های طبیعی در افغانستان چندان خوب بالاش تحقیقات نشده. ما امیدوار هستم که انشالله مسئولین در این باره زیاد توجه کنن. آفتکش ها را اصلا گیاه ارزه یا مثلا بوته های زیاد ما در محیط زراعتی و اکولوژی افغانستان داریم که یعنی اگر از اون ما بتونیم بعضی مواد های مفید را استخراج کنیم یا اکسترکت کنیم، میتونیم که علیه آفات امراض نباتی استفاده کنیم. اما در او باره چندان خوب تحقیقات نشده. ما توقع داریم که انشالله در آینده نزدیک کار صورت بگیره. در افغانستان معمولا به خاطر کنترل آفات امراض نباتی استفاده از آفتکش های مصنوعی است، یعنی به شکل مصنوعی توسط انسان در لابراتوار ساخته شده و از او زیادتر استفاده میشه. حیدری صاحب، کسایی که بیننده بودن و در مورد آفتکش های زراعتی فهمیدن، دوست دارن بدانن که این آفتکش های زراعتی چی مفیدیت داره. خوب، در بخش مفیدیتش تنها مختص به بخش زراعت میکنیم. مال دوستای تشتباه نکنن که بگن ولی مفیدیتش ممکن بر انسان ها باشه. بله. خوب، به نوع مستقیم یا غیر مستقیم بر انسان ها هم مفیدیت داره. مثلا یکی از مفیدیت هایش را گفتیم که آفتکش های زراعتی همیشه در هر جای قابل دسترس است. اگر من خواسته باشم، متاسفانه در یک دکان خوراک فروشی هم که به نام تارمار میگن، تارمار متاسفانه که باید در خوراک فروشی مواد کیمیایی به هیچ وجه قانون استانداردهای دنیا اجازه نمیده که باید باشه، اما در افغانستان ما میتونیم که در جاهای مختلف پیدا کنیم و گفتیم قابل دسترس است. بسیار آسان است دوست عزیز که ما ایره سر آفات امراض نباتی استفاده کنیم. بسیار آسان است. و دیگه ای که چیزی بسیار مهم است، یک نقطه را میخوام اشاره کنم. اکثر اندیاقین ما متاسفانه زمانی که مزرعهشان، باغشان یا محصولشان خراب میشه، تا زمانی که اینا یعنی علائم مشهودش یا نشانه و علائمش نبینن، هیچ وقت یعنی مراجعه به ریاست حفاظت نباتات، وزارت زراعت یا بخش های دیگه وزارت زراعت، اینا کوشش نکردن که بیان مشکل خود حل کنن. یعنی هدف ما بود که نگفتیم نتیجه سری میته و دهقین هم توقعش نمی است، چون ما گفتم که پیش از او توجه نکردن به باغ خود. یعنی یک دهقان حیثیت یک والدین یا پدر و مادر بر خود بتن و باغ خود محصول خود حیثیت یک طفل برش بتن، او زمان بازنگهداریش بسیار جدی میشه. یعنی یک طفل اگر خود باشه، مادرش چقدر کوشش میکنه که والدینشان که به طفل خود چی داشته باشن، توجه داشته باشن. با باغ هم همچون یک تصور باید از دهقان باشه. زمانی که تصور باشه، باز اینا میتونن به یعنی کوچکترین علایمی که اینا احساس میکنن که مریض شده یا مشکل داره، میتونن با ما مراجعه کنن، ما باشن راه حل بگیم. خب هدف دهی بود که گفتیم آسان است، بسیار سریع نتیجه میده، همیشه قابل دسترس است و در هر شرایط حالات یعنی تقریبا میتونیم که ما ایره استفاده کنیم. مثلا بجز از زمانی که بارندگی و باد شدید می باشه که ممانعت است، دیگه در هر شرایط حالت ما میتونیم استفاده کنیم. و این جمله مفیدت های آفتکش های زراعتی بود. بله. حیدری صاحب، در مورد مدیریت شما همچنان بگوین، در مورد نواقص و مدیریتش، اگر بیش از حد استفاده شوه یا در استفادهش افراط شوه، باعث چی میشه؟ خب، مدیریت و یا نواقصش بگویم که یکی از نواقص از این گفتیم آلوده ساختن اکوسیستم یا محیط زیست انسان است. بله. خب، چون انسان جزء از محیط زیست است. بله بله. اگر مثلا محیط ما آلوده میشه، طبیعی است که ما هم به شکل مستقیم و یا غیر مستقیم با مواد کیمیایی مواجه میشیم و بله، با صحت انسان مضریت پیش میره. گفتیم در ابتدا اکوسیستم و حتی اگر انسان ها زیادتر دسترسی به مواد کیمیایی می داشته باشن، میتونه که مثلا بجز یعنی حتی مایع ها هم در آب میتونن که از استعمال بیش از حد و یعنی غلط آفتکش های زراعتی متضرر شوند. و دیگه گفتیم که مدیریتش یا نواقص آفتکش های زراعتی را چون ما کنترل بیولوژیکی و طبیعی را گفتیم، اگر در مواقعی که حشرات مفیده در مزرعه ما، در باغ ما و شما فعال می باشه، اگر ما آفتکش ها را به موقع و زمانی که حشرات مفیده فعال است، مثلا زمانی که در گل می باشه، اگر شما متوجه شده باشین، اکثرا
زنبورای عسل و بعضی مثلا زنبورای دیگه هست که اینا در مرحله گردافشانی، یعنی گرده مذکر و مؤنث با هم یک جا میسازن تا بالاخره یک میوه تشکیل میشه، و اگه اینو نباشه اصلا در طبیعت میوه تشکیل نمیشه. و مشکل دیگه در کجاست که بعضی مثلا درخت ها همی دو گرده را با هم در یک نبات می داشته باشه، اما بسیاری نباتات دیگه هست که در نباتات مختلف میباشه، یکیش مذکر میباشه یکیش مؤنث میباشه. اگر در این حالت ما دوا را استفاده میکنیم، فکر کنیم که چقدر حشرات مفید را از بین میبریم، که این هم یکی از نواقص آفتکش های زراعتی است. بله حیدری صاحب، هرچند اشاره کردین در موردی که چقدر به انسان میتونه مضر باشه، ما میخوایم بیشتر وضاحت بدین که خطراتش بالای انسان چیز، بخصوص به بالای اطفال، بزرگسالان و دیگر سنین. سوال بسیار خوب کردین. ما مطمئن هستم که اکثر دیاقین به این توجه نکردن که اگر ما دوای زراعتی را یا آفتکش‌های زراعتی را استفاده کنیم چی نواقص را برای یا چی مضریت بر ما و شما و بر صحت ما و شما داره. خوب، چیزی که بسیار یعنی در نظر باید گرفته شوه، سه مرحله است: پیش از دوا پاشی، در جریان دوا پاشی و بعد از دوا پاشی. یعنی در هر حالت ازی بر انسان میتونه مضر باشه. خب میایم یکی از مضراتش بر صحت انسان میگیم. اگر انسان در حالت دواپاشی باشد، دوا به چشم و دهن و بینی و جسم اینا تماس پیدا میکنه، یعنی باعث از این میشه که بر انسان دلبدی، حالات گنگسی و سرگیچی و حتی میتونه که ضعف کنه در حالات شدیدش. خب یکی از مشکلات شمی است. و اگر در نهایت بیایم ببینیم انسانایی که زیادتر با مواد کیمیاوی و استفاده مواد کیمیاوی یعنی مواجه هستن، اینا همیشه با امراض مختلف مثلا به خصوص سرطان ها که یکی از امراض لاعلاج فعلا در دنیا هست میتونه شوه. و در پالی از او یک اصطلاح به نام پارکینوس میگه که به نام اختلالات عصبی است، و این اختلالات عصبی اکثرا در کهنسالا در زمان پیری رخ میده. و زمانی که پارکینوس در توسط آفتکش ها بر انسان واقع میشه، اونا میتونن که مثلا چی کنن، حتی یاد فراموشی در اون زمان پیدا میکنن. میایم در بخش اطفال. در بخش اطفال گفتیم یک اصطلاح رو به نام اوتیزم میگه، بر علاوه امراضی که من قبلا یا مشکلات که قبلا من ذکر کردم. اوتیزم یک مرحله است که ایام به شکل اختلالات عصبی است، و اکثرا اطفال کوشش میکنن که به یک موضوع خاص دلچسپی داشته باشن، از احساسات خود و دیگران را نمیتونن که درک کنن، اگر تماس چشمی امراشون داشته باشیم بسیار خجل و شرمنده میباشن، باعث بروز اختلال روانی میشه، اختلالات روانی میشه. تشکر از اینکه به برنامه تشریف آوردین. حرف پایمو داشته باشین، کمری مو در خدمت شماست. خیلی کوتاه. تشکر. در آخر من از تمام جوانا تقاضا معمی است که اول به خود احساس داشته باشین، بعد از او به افغانستان و بر ملت ما احساس داشته باشین. و این زمان برآورده میشه که ما یک پلان، یک استراتژی به خود، به ملت خود داشته باشیم. و در آخر من یک میگم دوست عزیز که بیاین اگر میخوایم که افغانستان سبز خرم و آباد داشته باشیم، باید همدلی و همدیگر پذیری داشته باشیم. دقیق. اشتباه دیگران را بپذیریم و کوشش کنیم که اصلاح اشتباه را از خود شروع کنیم. سلامت باشین. تشکر. سپاسمند حضور. تشکر. بخیر باشین. خب هموطنان عزیز، امیدوار هستم که این بخش برنامه را بیننده بوده باشین. و در حال حاضر بسیط تصویری در مورد دوغ داریم که هوا قدر هم سرد نشده ولی هوا گرم هست، از دوغ که استفاده بکنیم بسیار به دل میچسبه خلاصه. و بریم ببینیم که چی مفیدیت داره و دوغ میتونه که چی مضریت هم داشته باشه. تأثیر دوغ بر عملکرد مغز و استخوان. دوغ من حیث یک نوشیدنی سالم و سنتی نزد مردم کشور ما شناخته شده است که نوشیدن آن در فصلهای گرم پیشنهاد می گردد. دوغ به دلیل داشتن فواید بسیار به یکی از پرطرفدارترین نوشیدنی های لبنی تبدیل شده است. شاید دنیای لبنیات رنگارنگ نباشد، اما این دنیای سفید پر از تنوع و لذت است و در میان محصولات لبنی دوغ دارای طعم متفاوت است. هرچند در گذشته ها نوشیدن دوغ در کشور های آسیایی رایج بود، اما اکنون آوازه این نوشیدنی خوشتم در تمام نقاط جهان رسیده است. دوغ
مانند سایر فراورده های لبنی سرشار از فسفر است و کلسیم است. از این رو مصرف به موقع و به اندازه دوغ از پوکی استخوان جلوگیری می کند. پس بهتر است نوشیدن دوغ را جزی از وعده های غذایی خود بسازید. تب سرد دوغ این نوشیدنی را به یکی از گزینه های بهتر برای رفع تشنگی، کسالت و گرمازدگی تبدیل کرده است. نوشیدن یک گیلاس دوغ سرد نعنایی مانند ریختن آب روی آتش عمل می کند و پیشنهاد می شود به جای آب میوه های سنتی و نوشابه های گازدار از یک گیلاس دوغ سرد استفاده کنید. دوغ دارای مقدار مناسبی از پروتئین و ویتامین است. به همین دلیل مصرف آن به خانم های باردار مخصوصا در 3 ماه اول بارداری توصیه می گردد. همچنان نوشیدن دوغ قبل از خواب به تنظیم و کیفیت خواب کمک می کند. بهتر از دوغ را با معده خالی ننوشید و بکوشید 30 تا 40 دقیقه بعد از غذا مصرف کنید تا مواد مغذی آن جذب بدن گردد. در میان ترکیبات دوغ مقدار زیادی کلسیم وجود دارد که برای پیشگیری از پوکی استخوان مفید است. زمانی که دچار سرماخوردگی می شوید، استفاده از دوغ می تواند بیماری شما را کاهش دهد. مصرف دوغ روی فشار خون هم اثرگذار است و نوشیدن دوغ باعث پایین آمدن سطح فشار خون می گردد. بنابراین کسانی که به بیماری فشار خون مبتلا هستند، متوجه میزان مصرف نمک در دوغ باشند. شاید برایتان عجیب باشد، اما مصرف دوغ روی جلد هم اثر می‌گذارد. اسید لکتیک که در ترکیب دوغ وجود دارد باعث از بین رفتن لکه ها و روشن‌تر شدن جلد می‌گردد. زیاده روی در مصرف دوغ ممکن است موجب از بین رفتن تعادل بدن گردد. ممکن است شنیده باشید که دوغ دارای خاصیت خواب‌آور است و نوشیدن آن به شما این فرصت را می‌دهد تا خواب بهتری را تجربه کنید. در واقعیت مواد پروتئینی ماست عامل اساسی خواب‌آلودگی دوغ است و همچنان آرامش دهنده موقت اعصاب است که می‌تواند تا اندازه‌ای از فشارها و اضطراب‌های روزانه‌تان بکاهد، شرط آن که در خوردن آن زیاده روی نکنید. زرت را نگدی دوستانم بیا هم تاسو ته خرغلاس هم است تاسو خپل خبرونه یعنی د گلبان خبرونه ده هم درنګ من نه کوم دی هم کار څه مه چې د خپل د خبرونه برخه تاسو ته دروان نکړه او اوس هم د خپل د خبرونه په برخه کې ما چې لزان سره میلمه درم او دوی نومیږي زینت عمر مدرس مهارت های انگیزشی. پس امروز با مهمان عزیز ما صحبت های می داشته باشیم و شما هم بیننده باشین. سلام و صبحتون بخیر باشه، خیلی خوش اومدین. عرض سلام و ادب خدمت شما. علیکم. آرزوی عزیز، امیدوارستم که جور صد سلامت باشیم. یک سلام خاص به بینندگان عزیز دارم، امیدوارستم هر جایی که هستن سلامت باشن. خیلی ممنون که مرا امروز به برنامه‌تان دعوت کردین، خیلی خوشحال هستم. تشکر. ما هم خیلی خوشحال هستیم که شما امروز مهمان ما هستین در برنامه گلبان. در نخست میخواییم که یک معرفی از شما داشته باشیم، پس بفرمایید. تشکر. زینت عمر هستم، متعلم مکتب، 18 سال سن دارم، از ولایت زیبای کابل می باشم و همچنانی که فعلا مصروف درس های مکتب هستم به صورت آنلاین پیش می بریم خوشبختانه و همچنان در کنار اینا به فراگیری زبان انگلیسی مصروف هستم، چرا که امروز زبان انگلیسی خیلی مهم است چون یک زبان بین المللی است و هر فردی که یک زبان را یاد داره یک انسان است، اگر دو زبان را یاد داره بیشتر دو زبان یا فهم شعور دو زبان دو انسان را داره و همچنانی که در کنار اینها به علاقه به کتاب خواندن و مطالعه زیاد دارم، ولی چون وقتش نیست خیلی زیاد نمیتونم مطالعه کنم، ولی روزانه 5 الی 10 صفحه به نظرم برای هر فرد کفایت میکنه. کسانی که وقت زیاد ندارن و همچنان فعالیتی که قرار است امروز هم روش بحث داشته باشیم مهارت های انگیزشی است که بیشتر از 2 سال میشه که من روی اینا کار میکنم و واقعا خیلی علاقه زیاد دارم که مثل که خودم انگیزه ایم میخوام بالا ببرم اما قسم به خواهران عزیز ما که انگیزه کمبود انگیزه دارن و هم اعتماد به نفس کافی ندارن امروشان همکاری داشته باشیم. سلامت باشین. نام خدا ماشاءالله. چی باعث شد که شما علاقمند مهارت های انگیزشی شوید؟ خب همه ما شما میدونید که بعد از تحولات یک کم مشکلات پیدا شد که دخترها نتونستن به مکتب برن و این باعث شد که دخترها کاملا دگرگون شون و مشکلات روانی پیدا کنن، یعنی روان آرام نداشته باشن، افسردگی پیدا کنن و بعد از اینا 1 سال تقریبا گذشت و ما نتونستیم مکتب بریم
و بعد کاملا در خانه ششته بودیم، فقط میخوردیم و میخوابیدیم، دیگر کار نداشتیم. در همین حال یک معجزه به اسم یک حس تنبلی رخ میتابه. بله، یک حس تنبلی بر ما رخ میتابه که انگیزه هم به زندگی نمیداشته باشیم، فقط زنده هستیم، زندگی نمیکنیم. خب بعد از او یک صنف جو شد به اسم فن بیان و مهارت های انگیزشی که استاد مریم جان خرمی در رأسش بود و ما را تدریس میکرد. واقعا در 3 ماه که پیش اینا درس خواندیم، زندگی ما کاملا تغییر کرد، نه تنها از ما بلکه از ده دختر دیگه تغییر کرد. ما واقعا انگیزه زیاد به زندگی پیدا کردیم، واقعا درک کردیم که کی هستیم، از کجا آمدیم، به کجا روان هستیم، چی میخواهیم از خود ما، از زندگی ما. واقعا برای امی ساخته شدیم که همیشه بخوابیم و بخوریم، یا ای که قرار است که بیشتر و بیشتر به موفقیت‌ها برسیم. خب امی بود که من خواستم که خودم اول درس بخونم، خودم به حد دوباره مهارت‌های انگیزشیم کار کردم و بعد از او با استادهایم دورهای در همکاری میکردم، امرای استادم که دوره های دیگر به دخترهای دیگری که تازه جدید نوجوان شده بودن به اونام تدریس کنیم. و همی بود که خیلی موفقانه بر ما سپری شد و تا حال هم من علاقمند عزیزم و دوره های را پیش میبریم. بسیار عالی، انشالله که همیشه موفق باشه. تشکر. چی چیز باعث کمبود انگیزه و اعتماد به نفس میشود؟ خب در کل میتونیم این رو به این خلاص کنیم که افسردگی باعث کمبود اعتماد به نفس یا انگیزه در وجود ما میشه. اما به 4 نقطه دیگه میتونیم اشاره کنیم که یکیش، وقت ما در زندگی هدف نداریم، هدف مشخص نداشته باشیم، اصلا باعث از این نمیشه که ما زندگی خوب داشته باشیم، انگیزه ما کم میشه، اعتماد به نفس ما کم میشه، تمام مشکلات رخ میده. و همچنان که ما مثلا در خانه سرکوب میشیم، تمام اینا مخصوصا در دخترها بیشتر میبینیم که وقت ما سرکوب میشیم، انگیزه خود به زندگی از دست میدیم. و یا وقت زندگی خود با دیگران مقایسه میکنیم، تمام اینا دلایلی است که ما باعث کمبود انگیزی ما میشه و ما باید همیشه از اینا دوری کنیم. سلامت باشه. سوال بدی که چی کارها را در زندگی روزمره البته انجام بدهیم که یک فرد با انگیزه باشیم به نظر شما؟ خب همه ما شما را خداوند یکسان آفرید، همه ما شما را بدن و جسم جان داد. اگر ما واقعا به خداوند ایمان داریم، میدانیم که خیر و شر از جانب خداوند است، باید بدانیم که زندگی یک توفیه است که یک بار برای ما داده شده و غیر قابل تکرار است. دقیقا. تمام اینا باید برای ما انگیزه بدن. اگر اینا انگیزه نمیته و کفایت نمیکنه، پس ما باید برتون یک چندین تپ را میگم که برتون به درد میخوره تا بتونین انگیزه تان بالا ببرین یا افزایش بدین. در قدم نخست ای که اصلا کوشش نکنین خودتون را با دیگران مقایسه کنین. چرا زندگی و مشکلات را که رنج‌های را که شما پیش میبرین و درک میکنین دیگران نکردن. و همچنانی که وقتی که میخواین یک کار را انجام بدین، فقط اقدام کنین، به فردا و پس فردا مگذارین. چرا که بعض اوقات نیاز نیست ما مقصد مهم داشته باشیم، فقط باید حرکت کنیم. و در عین حال بر خود اهمیت بدیم، چرا کسی که به خود اهمیت میده جامعه برای زو اهمیت میده، اما کسی که بر خود ارزش قائل نیست و اهمیت نمیده جامعه برای زو اهمیت نیست قائل نیست. و همچنانی که اوقاتی که مثلا ما بیکار هستیم و اینا، بالای چیزای مزخرف مصرف نکنیم، بالایی که چیگونه از میتونیم با خود یکان چیز بسازیم، چگونه آینده خود را بسازیم، به مقصدهای خود فکر کنیم، نه به ای که ما نمیتونیم، به نتوانیهای خود نیم، به توانایی خود فکر کنیم. دقیقا. و هیچگاه همچنان قضاوتهای بی جای دیگران را زیاد جدی نگیرن، سرشان فکر نکنن و این باعث میشه که اعتماد به نفس خودشان پایین تر بیه و هیچ کار نمیتونن که برای خودشان انجام بدن. سلامت باشین. انگیزه‌ای که برای خودتان دارین و همچنان برای همسن سالایتان دارین چی هست؟ خب انگیزه‌ای که من دارم برای خودم و همسن سالای واقعا همه کس آرزوهای زیاد می‌داشته باشه. مثلا من خودم واقعا علاقه زیاد به گردانندگی داشتم و به خاطر ای که من به این نمیتونستم به این آرزویم برسم، کوشش کردم به یک راه نی به یک راه دیگه که مثلا من میتونم در صنفای آنلاین تدریس کنم. امی خودش یک گردانندگی است، میتونم به دیگرها بگویم چی گپ است چی گپ نیست، از اوضاع خبر شیم. شما وقتی اینجا میایین و برنامه اجرا میکنین، واقعا صدها نفر است که از شما انگیزه میگیرن، از انرژی شما. و اما قسم اگه نتونستم به صورت یعنی حضوری بتونم این قسم یک کار پیش ببرم، به صورت آنلاین خوشبختانه تانستم. اما قسم هست تمام دخترها میخواهیم که به هر علاقه که دارن، به هر آن چیزی که دوست دارن، به آرزوهای خود بجنگن. هیچ چیز دائمی نیست، ما شاهکار خالق هستیم، هیچ وقت خود دست کم نگیرن و همیشه به این باور داشته باشن که اگه ما بخواییم ما میتوانیم.
هیچ وقت باید فکر نکنه که ما نمیتونیم. ما همچنان به من حیث یک هدیه به خواهرانم که دوست، خواهران برادرانی که دوست دارن مطالعه کنن، اما وقتش ندارم. میخوام چند کتاب را پیشنهاد کنم که خودم مطالعه کردیم و واقعا باعث تغییر خودم و زندگیم شده. که یکی از آنها کتاب راز اثر راندا برن، کتابخانی نیمه شب، جرأت داشته باش، چگونه با هر کس صحبت کنیم، شجاع باش دختر، و کتاب بیشعوری و همچنان تدبوک. بله، و کتاب جرأت داشته باش یک کتاب خیلی عالی است که ما هم مطالعه کردیم. واقعا خیلی موضوعات مهم گنجانیده شده در این کتاب، به خصوص به افرادی که زودرنج هستند. بله، هیچ وقت نمیتونن که اعتماد به نفس خود به دست بیارن، دائما زودرنج هستن. حتی اگر موضوع خیلی کوچک هم باشن میرنجن، میگن که این موضوع چرا قسم شد، این کار چرا داشت. نظر شما در مورد این افراد چی است؟ چی باید بکنن؟ کدام تمرینات باید انجام بدن تا زودرنجی که در وجودشان است از بین بره؟ سوال خیلی خوب را اشاره کردیم. دلیلی که ما به مهارت های انگیزشی هم رو آوردم همین بود. زمان بود که خودم وقتی یک کسی یک گپ میگفت، آنقدر بالای من تاثیر میکرد که تا دو روز سه روز دیگه درباره حرف فکر میکردم. بعد او پیش خود فکر کردم، آیا انسانی که گپ بر من میگه از من کدام برتری داره؟ نخیر، نی. هر انسان دارای کمبودی است در وجود خود، هیچ انسان کافی و کامل نیست. پس چرا ما با گپ های یکی دیگر ناراحت شیم؟ چرا ما کوشش کنیم که با گپ های یکی دیگران بالای ما انتقاد میکنن گوش بدیم؟ چرا؟ فقط وقتی که ما میتونیم زندگی خود را پیشرفت بدیم، چرا که چیزی که خود ما در وجود ما راضی نیستیم او را تغییر بدیم میتونیم، اما وقتی دیگر از ما راضی نیست مشکل خودشان است. مثلا ما درس میخوانیم، تحصیل میکنیم، ادامه میتیم، هیچ وقت تسلیم نمیشیم، اما اگر بر جای ممکن نرسیم این گناه ما نیست، ما تلاش آخر خود کردیم. سلامت باشین. تمام شد؟ بله تمام شد. سوال زیاد است که تازه تازه از صحبتاتون من میجا نوت میکنم، میخوایم که تمام شب بپرسم تا که سوالات بیننده های ما حل شود. یک تعداد از دوستا بگویم یا یک تعداد از افرادی هستن که زمانی که ویدیوهای خیلی کوتاه را در مورد انگیزش میبینن یا ویدیوهای انگیزشی میبینن، زود میرن عمل میکنن و خودت تغییر میتن، میگه که ما باید همون کار انجام بدیم، ولی بعد از یک مدت زمان دوباره به اون حالت قبلیشان برمیگردن. یعنی چی باید بکنن که دائما اونا باید یک فردی باشن که اعتماد به نفس باشن، فردی باشن که دائما بتونن که خود موفق احساس بکنن، ای که با دیدن یک ویدیو انگیزشی؟ بله دقیقا خیلی راست میگین. انسان خودش باید خود را انگیزه بده، چرا بله. که سیستم دنیا قسم طراحی شده که همیشه باید سرکوب شوی، همیشه باید ممنوعاتی های برای وجود داشته باشه، کسی دوست رفیقت نیست، کسی نیست که در آخرت همراهیت باشد، تنها به دنیا میمیری، تنها میمیری. خب وقتی که کسی دیگه نیست، قرار نیست که برای تو بیای و تو را تکان به تو زندگی تو را چینج کنه، پس خودت باید به خاطر زندگی خود، به خاطر دنیا و آخرت خود تلاش کنی. چرا؟ به خاطر که اگر امروز تو زندگیت تغییر ندی، فردا که پیر شدی قرار است که خود تغییر بدی؟ نخیر، نی. چون انسان نیرویی را که در جوانی داره در پیری نمیداشته باشه. پس باید خود ما را مجبور کنیم که وقتی میخوایم به یک چیز عمل کنیم باید تا آخر عمل کنیم. علم بی عمل اصلا فایده نداره. یک جمله است که در اواخر خیلی به زبان ها نفهم بگیم عادت شده، که دائما میگن که دو روز زندگی است، ولی نمیگن که در دو روز زندگی خوب روز سیومش پس چی میکنیم؟ باید انگیزه داشته باشین. بله. با دنیایی که شما میرین یا با دنیایی که همه ما شما میرین، بعد از او چی کار باید بکنیم؟ آیا اعمال نیک داشته باشیم یا نداشته باشیم؟ نظر شما در مورد افراد چی است که میگن دو روز زندگی است و هر آن چیزی که شد و پناه به خدا؟ سوال خیلی خوب کردیم. همه ما به این باور هستیم که دو روز زندگی است، ولی شخصا ما به این باور نیستیم. چرا که ما فعلا تقریبا من خودم 18 سال است که زندگی کرده میرم، ولی دو روز نشده. درست است که دنیا کوتاه و فانی است، ولی ما هم راه گذر هستیم. به ایمان نیست که وقت دو روز زندگی میکنیم او رو به خوش گذرانی، به ای که همیشه چیزی که تب دل خود ما میخواه به او تیر کنیم. بعض اوقات مجبور هستیم به خاطر رضای خداوند، به خاطر رضای فامیل، به خاطر حق که ای جامعه سر ما داره تلاش کنیم. نیاز نیست که خود ما میخوایم یا نمیخوایم، ما مجبور مکلف هستیم که تلاش کنیم. زنده و سلامت باشین. خیلی خوشحال شدیم از اینکه مهمان ما بودین امروز در برنامه. یک بحث خیلی زیبا و عالی داشتیم. امیدوارم که شما هم بیننده های عزیز دیده باشین و از صحبت های مهمان عزیز ما بهره مند شده باشین. پس خیلی سپاسگزار هستیم از شما. اگر حرف و پیام دارین پس کمر در خدمتتون. در آخر تشکر بسیار از شما که اقدر تعریف و تمجید میکنین، آرزوی نازنین.
میخوایم برای کسانی که امثال ما هستن بگویم که دنیا نه تنها برای کسایی که امثال ما هستن، به تمام قشری که صدای ما را میشنون و میخوان درک کنن مرد و زن فرق نمیکنه. دنیا تغییر نکرده، تغییر نمیکنه تا زمانی که ما خود ما تغییر از خود شروع کنیم. هرگاه که ما تغییر از خود شروع کردیم، اون وقت بدونیم که دنیا در حال تغییر است. چرا یک دیگر را آزار میتیم؟ چرا با یک دیگر محبت نداریم؟ نگوین که کم است، ما بیشتر است، ما بیشتر است، می کمتر است. هیچ کس از کس دیگه فرق نداره. از یک جای آمدیم به دیگر به همون جای میریم. سلامت باشین جهان، سپاس ممنونتان. عزیزان دل، از شما هم یک دنیا ممنون که تایید ما را همراهی و همکاری کردین. دوباره شما را دوستان عزیز به برنامه خودتان، برنامه گلبانگ، خوش آمد میگم و سپاسمند از این هستم که تا این دم بیننده برنامه خودتان، برنامه گلبانگ بودین. خوشبختانه که در این قسمتی از برنامه باز هم من مهماندار هستم که دولت خان لالندر باز هم در برنامه حضور پیدا کردن و قبلا همچنان در برنامه حضور داشتن و صحبت های بیشتر هم روشان داشتیم. ایشان علاقمند برنامه گلبانگ هستن و خواستن که دوباره بیاین و در برنامه گلبانگ اشتراک داشته باشن. همچنان دوستان عزیز فراموشم نشه که یک خطاطی کردن البته لوگوی گلبانگ را و اسم گلبانگ را البته که با زرک کار شده، بیشتر هم روی خودشون صحبت می داشته باشیم در مورد به خطاطی و نقاشی هایش میریم و گپ و شنود هم روشن می داشته باشیم. سلام دولت خان عزیز، خیلی با برنامه خوش آمدید، صبح بخیر. صبح شما بخیر، سلام به خودتان، سلام به بیننده های عزیز، خوش شدم که در برنامه گلبانگ مهمان ما کردید. سلامت باشین، تشکر. صبح را چیگونه آغاز کردی دولت خان؟ صبح را به خوشی. به خوشی تن آغاز کردی؟ به برنامه که می آمدم بخیر دم بسیار خوش بودم، به خوشی آغاز کردی. همیشه هم تو خوش و خندان و لبخند بلبایت باشه. زنده باشه. سلامت تشکر. باشی. خودت چقدر علاقمند هستی به برنامه گلبانگ؟ اینا احساس تا بیان بکن. بسیار زیاد علاقه داشتم دیگه، بهتر از همین خواستم در برنامه اشتراک کنم. دو دفعه دیگه این برنامه را بسیار من دوست دارم و هر وقت من این برنامه را سعی میکنم. سلامت باشی. خودت صبحانه برنامه را میبینی؟ بله. برقتون هست؟ از کدام منطقه زندگی میکنی؟ از ما دالمان. در دالمان؟ بله. خخ حتما فکر کنم که تکرارش در یوتیوب میبینی یا از طرف شو تماشا میکنی؟ والا زیادترش در یوتیوب مسای میکنم برنامه گلبانگ. به خاطر از این علاقه زیاد دارم برای برنامه گلبانگ و زیادتر میخوام در یوتیوب دنبالش کنم. دولت خان، خودت وقتی که بیکار میباشی جدا از اینکه نقاشی و رسامی میکنی دیگه مصروف چی کارها میباشی؟ خیاطی میکنم. خیاطی میکنی؟ بله. امی لباسی که در تنت فعلا هست فکر کنم که خودت دوختیش. ایره خودم دوختیم. ماشاءالله چقدر دیزاین عالی. زنده باشین، تشکر. کدام سمت یا کدام مردم بیشتر از این لباس استفاده میکنن؟ این جاتر پشت زبان ها ایره میپشن. قوم پشتون ما بیشتر استفاده میکنن. بله. خودت هم علاقمند هستی به این؟ بله. سلامت باشی، تشکر. دولت خان، خودت من دوست دارم در مورد تحصیلاتت بدانم که تحصیلاتت تا چی حد است؟ تا سنف 12 تحصیلات کردیم دیگه، بخش هنر نقاشی را ادامه دادیم دیگه. خب بخش هنر نقاشی را خودت به شکل حرفه‌ای آموختی یا نه؟ نه حرفه‌ای نه آموختم. علاقمند بودی؟ علاقمند بودم. خب ماشاءالله بسیار خوب. وقتی خودت هیچ آموزش ندیدی خیلی خوب نقاشی و رسامی و خطاطی میکشی و انجام میدی، دوست داری که به شکل حرفه‌ای بری فرا بگیریش؟ تصمیم دارم که حرفه‌ای یاد بگیرم دیگه، انشالله میشه. خودت فارغ سنف 12 هستی، با کدام رشته بیشتر علاقه داری؟ طب. رشته طب؟ میخوای دکتر شوی؟ انشالله. کدام بخش؟ دندان. دولت خان، میشه در مورد امی خطاطی که خودت اسم گلبانگ رو خطاطی کردی و زرک هم استفاده کردی بیشتر در موردش بگویی که چقدر وقت رو در بر گرفت و چطور خواستی که از زرک های آبی استفاده بکنی؟ آبی سبز است مرد؟ سبز است. سبز. بسیار امی رنگ سبز دوست دارم، خواستم در گلبانگ استفادهش کنم امی رنگ سبز. از چی استفاده کردی که زرک ها چسبیده امیجا؟ این شرش. شرش هست؟ شرش خاص است دیگه، استفاده میشه. بسیار خوب، بسیار مقبول است. خب در مورد خودت خود خطات هم چنان هستی؟ در مورد خطا بگو که خب در مورد زی بگو که از کدام خط استفاده کردی و این کدام خط هست؟ این خط نستعلیق است.
خط نستعلیق. بله. بیشتر دوست داری که از کدام خط استفاده بکنی؟ همین خط نستعلیق به حساب خطای آروز گفته میشه. خط آروز؟ آه خط آروز که معقول ترین خط در کل خطا همین نستعلیق است. دیگه ما علاقه زیاد به همین خط نستعلیق دارم. بسیار خوب. چقدر مقبول است؟ خب قبل از اینکه برم به طرف ازی میخوایم بپرسم چرا خط آروس میگن؟ آروس البته خط نستعلیق را بخاطر ازی که در کل خطا اول است. بخاطر از این به نام آروس بیشتر استفاده میشه یا زیبایی خاص داره؟ زیبایی خاص داره و مردم زیادتر استفاده میکنن این خط نستعلیق. در مورد ازی بگو با ما. بسیار مقبول است. این کدام خط است؟ این خط نسخ است. دیگه حدود یک هفته سرشان کار کردیم. این ملقب به کدام اسم هست؟ محمد. خب نه خط شد گفتم او که نستعلیق که به نام خط عروس هست یعنی ملقب از به عروس؟ این زیادتر برای قرآن کریم و چیزا نشته میشه خاص نام نداره. خب در مورد ازی رسامی بگویم دیگه. رسامی دیگه بیشتر صحبت بکن در موردش. اسب بسیار دوست داشتم خواستم یک رسامی شام کنم دیگه علاقه زیاد پیدا کنم که رسامیش کنم. اسبم خوش داری؟ بله بسیار زیاد. خودت سلامت باشی. خواستم در یک هفته ایرم یک هفته؟ بله در یک هفته کار کنم. دیدم میشه که خیلی ظرافت به خرج دادی و خیلی زحمت کشیدی. آدم خان تا حال شده که خطاطی ها و نقاشی ها و رسامی هایت به فروش رسانده باشی؟ حالا از من زیادتر کارهای آنلاین است. آنلاین دیگه درسم آنلاین میتونم نقاشی و چیزای ما آنلاین است. بر مردم فرمایش شانو میگیرم بعد آنلاین کار میکنم. بله کدام مضمون درس میدی؟ من فعلا درس نمیتونم تنها می کارهای آنلاین خود پیش میبرم. وقتا درس میدادم خطا. کارهای آنلاین چی هست؟ می نقاشی. خب تدریس میکنی یا نه فقط نقاشی هایی که خودت نقاشی میکنی به شکل آنلاین در فضای مجازی میگذاریش تا اینکه فروشنده برش پیدا شه؟ نه خریدار. البته من از مردم فرمایش میگیرم و برشان نقاشیشان رو میکنم. بسیار خوب فرمایش میگیری. تا حال چقدر فرمایش گرفتی؟ حساب نکردیم تا حال. یک تخمینی اگر تخمین بزنی و تخمینی با ما بگی. یک 30-40-50 دانه. قیمت ترین نقاشیت چند بوده؟ یک هزار افغانی؟ آه من فکر کردم $1,000. نه 1,000 افغانی بوده. خب قیمتی ترین خطاطی کدام بوده؟ چند قیمت داشت البته؟ وام در حدود 500. 500. بسیار خوب سلامت باشی. تشکر از اینکه به برنامه تشریف آوردی. خیلی خرسند شدم که بازم خودت دیدم و خودت در برنامه بودی و صحبت‌ها رو همراه خودت داشتیم. میشه در مورد پلان‌های آینده‌ت همچنان با ما بگویی که بیشتر بدونیم؟ من می‌خوام می نقاشی را زیادتر پیش استادا کار کنم که همین سطح خطاطی و نقاشی بالاتر بره. بسیار خوب انشالله که همیشه خودت موفق باشی. دلت خواهم از خودت یک گله کوچک همچنان دارم. بخاطر که مرا همین عکس مرا نقاشی نکردی. انشالله باز پیره دیگه اگر آمدیم در برنامه گلبانگ انشالله برتان نقاشی تانو میارم. سلامت باشین. تشکر. انشالله که برنامه گلبانگ برنامه مردمی هست و برای مردم است، با مردم است و هر کسی که دوست داره علاقه داره میتونه که تشریف بیاره، حضور پیدا بکنن، صحبت داشته باشن. خودت هم همچنان در برنامه های بعدی حتما میداشته باشیم و با نقاشی های خوب و بهترت بیا و بازم صحبت میداشته باشیم. حرف پیام داشته باشی کمری ما در خدمت هستیم. همین پیام دارم که جوانان باید درس خدا بخونه، کوشش کنه همین وطن را جور کنه. بله سلامت باشی. تشکر. تشکر بود. خب هموطنان عزیز سپاسمندتان هستم که تا این دم بیننده برنامه هستین. در حال حاضر بسته تصویری آماده نشده است. بسته تصویری را با هم یک جور دیده و در ادامه میریم به طرف بخش همروز که بانو نظیمه میرزاد با ما چی تهیه کرده، کدام رویدادهای تاریخی که مهم هست و رخ داده بیشتر از زبان همکارم میشنویم. دوباره خوش آمدین عزیزان. سلام های مرم پذیرا باشین. خوشحال هستم که امروز همچنان خدمت شما هستم. در بخش همروز قرار داریم و ما میزبان خانه های شما هستم. تشکر از اینکه تا این دم همراه و بیننده برنامه گلبانگ بودین. همچنان جا داره تشکری بکنم از همکار خوبم و مهمانشان و یک تحفه خیلی قشنگ که به برنامه آورده بودن. امروز همچنان در بخش همروز خبرها و رویدادهای متفاوتی که در افغانستان و جهان اتفاق افتاده خدمت شما
تهیه کردیم و امیدوار هستم که طرف توجه شما با مورد پسندتان قرار بگیره. با هم همراه میشیم، بسته تصویری میبینیم که رویدادها و اتفاقات امروز از چه قرار است، چیها را در برنامه داریم. دوباره در استودیو با ما همراه باشین. رویدادهای تاریخی سه‌شنبه، چهارشنبه و پنجشنبه مطابق ششم، هفتم و هشتم ماه سنبله. ششم سنبله، تولد یوهان ولفگانگ فون گویته، دولتمرد شهیر آلمانی. یوهان ولفگانگ گویته، رمان نویس، نمایشنامه نویس، شاعر، دولتمرد و یکی از تأثیرگذارترین چهره‌های ادبی آلمانی و جهان است. او تنها شخصیت آلمانی است که شهرت و جایگاهش با فیلسوفان برابری می‌کند. وی در 27 اگست 1749 میلادی در خانواده ثروتمند در فرانکفورت آلمان به دنیا آمد. تحصیلاتش را در رشته حقوق به اتمام رسانید و سپس آهسته آهسته به یکی از مهمترین چهره‌های ادبیات کلاسیک جهان تبدیل شد. آثار وی رنج‌های ورتر جوان، نغمه‌های رومی، مرثیه‌های رومی خود و فاوست می‌باشد. گویته دستاوردهای ادبی خود را مایه افتخار نمی‌دانست و در عوض معتقد بود که کارهایش در مقام یک فیلسوف و اندیشمند به ویژه در بخش نظریه رنگ‌ها میراث واقعی او خواهد بود. هفتم سنبله، کشف القای الکترومغناطیسی توسط مایکل فارادی. 186 سال پیش در چنین روز، مایکل فاراد، فیزیکدان برجسته انگلیس، با انجام آزمایش‌های تجربی موفق به کشف پدیده القای الکترومغناطیس شد. فارادی هیچگاه تحصیلات نداشت و مهارت وی همچنان در خصوص ریاضیات خوب نبود، ولی با این حال او یکی از تأثیرگذارترین دانشمندان تاریخ به حساب می آید. بزرگترین دستاورد او را می توان الکتریستا و مغناطیس دانست. القای مغناطیسی که به نام الکترومغناطیسی نیز شناخته می شود، با تولید پتانسیل الکتریکی در پهنای یک هادی جریان برق الکتریکی نمایان می شود. هشتم سنبله، در گذشت نجیب محفوظ، نمایشنامه نویس مصری و برنده جایزه نوبل ادبیات. نجیب محفوظ نویسنده و روزنامه‌نگار مصری بود که در 1988 میلادی برنده جایزه نوبل ادبیات شد. محفوظ تنها عربی است که برنده جایزه نوبل ادبیات شده است. وی در طول 70 سال فعالیت حرفه‌ایش 35 رمان، بیش از 350 داستان کوتاه، 26 فیلمنامه و 7 نمایشنامه منتشر کرد. او همچنان مطالب زیاده برای روزنامه‌ها نوشته است. محفوظ بیشتر به خاطر رمان‌هایش به اسم‌های بین القصرین، قصر الشوق، سکریه و حکایت‌های محله ما شناخته می‌شود. محفوظ وقایع و تمام حوادثی که در رمان‌هایش نوشته در مصر اتفاق افتاده و آثار وی سبک ریالیسمی دارد. دوباره خوش آمدین عزیزان، بسته تصویری را یک جا مشاهده کردیم که موضوعات و اتفاقات جالب بود و همچنان موضوعات متنوعی را ما در بسته تصویری و تحقیق که انجام داده بودم با شما انتخاب کرده بودم. اما موضوعی را که میخوایم فعلا روش صحبت کنم، بحثی است که شاید با شما هم جالب باشه و شما تا فعلا آیا میدانستین که چه کسی پنسل را اختراع کرد؟ پنسلی که ما از دوران کودکی و تا امروز در موارد مختلف از او استفاده میکنیم و کودکا بیشتر استفاده میکنن برای که تازه شروع میکنن برای نوشتن و افراد مختلف. میدانستین چه کسی پنسل را تهیه کرد و چگونه ای کار اتفاق افتاد؟
ما به شما میگم. اختراع پنسل توسط نیکولا کانتا مخترع آلمانی صورت گرفت که در سال 1790 میلادی نیکولا کانتا توانست که پنسل را اختراع بکنه. ای که چگونه او زمان از یک نوع زغال سنگ نرم که به نام گرافیت نامیده میشد از او استفاده کرد و او را داخل دو قطعه از چوب قرار داد و به این شکل پنسل امروزی که ما استفاده میکنیم و سالیان زیاد مورد استفاده قرار میگیره اختراع شد و تانست که همچنان نامش در تاریخ جاودان بسازه به خاطر همی اختراع خوبی که داشت. اختراعات دیگری هم داشت نیکولا کانتا، در پیشرفت بالون ها اختراعش بود و تلاش کرده بود که بهتر بسازه، ولی چیزی که نام او را در تاریخ ماندگار ساخت او قلم پنسل بود. و پنسل امروزه ما و شما از دوران کودکی قسم گفتم استفاده میکنیم. کودک ها ولی این چیزی که میخوان قلم به دست بگیرن و شروع میکنن به یگان رسامی های خیلی مقبول و ظریفی که خودشان انجام میتن از پنسل شروع میکنن. و همونطور زمانی که ما داخل یک محیط اکادمی که مثل مکتب میشیم همچنان کاربرد زیاد داره، ولی در کنارش کاربرد های دیگه هم داره. مثلا در نقاشی بیشتر استفاده میشه، انواع مختلف داره و حتی یک نوع قلمی که در نقاشی استفاده میشه او هم به نام خود کانتا هست که به اون قلمش همچنان معروف است در بین کسانی که نقاشی میکنن و نقاش هستند. و در کنار او طراحان، کسانی که میخوان یک طرح بریزن و او را بعداً عملی بسازن، از پنسل استفاده میکنن و میتونن که اول او را روی نقششان پیاده بسازن، طرحشان را بسازن و بعداً روش بیشتر کار میکنن. کسانی که مشتاق رسامی هستن اونا همچنان اول از پنسل استفاده میکنن. پنسل های مختلف هست که درجه های نرمی و سختی متفاوت داره، به شکل گرافیت، به شکل رنگه و یک نوع به نام آبرنگ ما برش میگیم یا به شکل آبی که از او استفاده میشه، اونا را هم بیشتر در نقاش ها استفاده میکنن. در دنیا و روزمره ما همچنان به خاطر نوشته های ما، به خاطر یادداشت های ما از پنسل استفاده میکنیم و یک اختراع خیلی خوب هست. و این کانتا در سن 50 سالگی درگذشت و امروزه ابزار یا وسیله ای را که تانست اختراع بکنه و یا ساخت تا امروز همچنان کاربرد داره و مردم در بخش های مختلف از او استفاده میکنن. تشکر و سپاس که در این بخش مرا همراه بودین و موضوعات همروز را که امروز داشتیم خدمت شما تقدیم کردم و مورد پسند شما قرار گرفته باشه. پس از یک رفت و برگشت کوتاه با همکارانم در استودیوی گلبانگ باشین. تا هفته آینده شما را به خداوند یکتا و منان امانت میکنم. شاد و پیروز و موفق باشین. عزیزان برگشتیم، در ادامه برنامه گلبانگ هستیم و سپاسگزار هستم از هر دو همکارم که بخش برنامه خود تقدیم شما خوبان کردن، ولی حالا هم در بخش برنامه خود قرار دارم که مهماندار هستم. ایشان زحل سعیدی، پژوهشگر روحی و روانی اطفال هستند. پس به اینکه صحبت های بیشتر با خودشان داشته باشیم. سلام و صبحتان بخیر باشه و خیلی خوش آمدید. سلام و صبح بخیر، امید است که خوب صحتمند باشین. آها، ما هم خوشحال شدیم که شما را امروز در برنامه با خود داریم. قسمی که من شما را معرفی کردم در آغاز، موضوع را که امروز انتخاب کردیم البته چگونه می توانیم اطفال با اعتماد به نفس بالایی داشته باشیم. روی ازی صحبت می کنیم، در نخست یک تعریف داشته باشین از موضوع. تشکر بسیار زیاد از اینکه مهمان کردین. قسمی که شما هم یادآور شدین، زال سعیدی هستم که در بخش پژوهشگری روحی روانی اطفال صحبت میکنیم. خب اگر تعریف خاص ما داشته باشیم، ما کار میکنیم بالایی که چگونه میتونیم روح و روان اطفال خود سالم نگهداری کنیم و چگونه ما میتونیم رفتار خوب داشته باشیم تا یک طفل سالم با روح و روان سالم به جامعه پیشکش کنیم. آها، سلامت باشین. ما شما شاهد اطفالی هستیم که خیلی روحی ضعیف دارن، درست است؟ آیا از بطن مادر اینا اینگونه هستن و یا روش و روی فامیلا خانواده بالا اینا تأثیر گذار شده؟ 5% اطفال هستن وقتی که به دنیا می آین از لحاظ ژنتیکی یا روح و روان سالم نمی داشته باشن، مثلا یک مشکل می داشته باشن. اما متباقی 95% اطفال یا کسایی هستن که روح و روانشان سالم می باشه طبق تحقیقاتی که دکتر ها انجام داده. اما او چند فیصده که دوباره یا ذهنیتشان کلن خراب میشه برمیگرده به ای که والدین چیگونه با او رفتار میکنه، خصوصا پدر و مادر. پدر و مادر، من دیگه کشورها نمیگم افغانستان، افغانستان پدر و مادرها
تعداد خیلی کمشان میباشه که اطفالشان بسیار میفهمونن، اما بقیه که از کلن در حال سرزنش هستن و اینمی سرزنش است که ذهنیت و اطفال کلن نابود میسازن. آها دقیقا، سلامت باشین. از کدام سنین اطفال خیلی حساس میباشن و همچنان در حال رشد فکری میباشن؟ وقتی که اطفال سن 3 سالگی نیم میکنن، یعنی ما 3.5 ساله که میگیم، نه از اون سنین به بعد اطفال در حالی هستن که کلن فکر میکنن و هر رفتار فامیل زیر نظر میگیرن، نظر به رفتار فامیل و دوباره کار خود انجام میدن. مثلا میگن یک طفل وقتی که چندین بار از جای خود ایستاد میشه و دوباره در زمین میفته، اگر والدین را یا یک اشتباهی را که انجام میده، اگر ایرا جنگ کنه که تو نمیتونی بشی، یا خیلی فامیلا هستن اطفال که جنگ میکنن، اونم طفل بار دیگه اونم کار انجام نمیده در حالی که میتونه اما انجام نمیده. پس ما گفتم میتونیم سن 3 ساله ختم شده بود، سن 4 ساله بود، طفل در حالی است که یعنی هیچ ترسی از کسی نداره و همیشه کار را که میخوای انجام میده، اما بعد از اون بازی کلان حساسیت های خود نشان میده و از اون سن هم میباشه که طفل میتونه با مادر و پدر خود بسیار انس بگیره، یعنی دوستانه رفتار بکنه. اما وقتی که سن 5 سالگی را طفل تمام بکنه و نتونه که با فامیل خود، خصوصا مادر پدر یا خواهر برادر بزرگ، دوست شوه و همه مشکلات خود در میان بگذاره، بعد از اون طفل دیگه یعنی کلان رفتارش تغییر میده میکنه، او قسم سالم نمی باشه. بدون شک خیلی موضوعات مهم را اشاره کردین، سلامت باشین. به عنوان آخرین سوالی بخش برنامه چون تایم هم کم است، به اساس باید صحبت های زیاده می داشتیم چون موضوع خیلی مهم است، ولی تایم قدر نیست، انشاءالله در برنامه بعدی برنامه می داشته باشیم. سوال اینجاست که نبود اعتماد به نفس یا کمبود اعتماد به نفس در آینده ها چه مشکلات را به بار میاره؟ ما یک مثال میتونم از چی طبقی اوناست چی طبقی ذکر. بله. وقتی یک دخترت قسم بزرگ میکنی که اعتماد به نفس نداره، برالایی که در جامعه وقتی که میره هیچ جرات نمیداشته باشه، همیش وقت ظلم سرش صورت میگیره او تحمل میکنه و صدای خود کشیده نمیتونه و همه قسم دوباره یک طفل را که به دنیا میره مثل خودش دوباره بزرگ میکنه. پس ببینین این خودش یک فاجعه میباشه و فاجعه ازی میتونه به کشور ما نقص برسانه، جوانای ما این سازای کشور است. دقیقا. بله. خیلی سلامت باشین، جهان سپاس از شما که آمدین به برنامه و دعوت ما رو پذیرفتین. در اخیر میخوایم پیامتان داشته باشین، پس کامرا در خدمت هست. بله، تشکر بسیار زیاد. اول هم میخوایم از تلویزیون یک تشکری کنم، خودم از مدار شریف آمدیم. بسیار زیاد خوشحالم هستم که امروز زنده باشین. بسیار زیاد خوشحال هستم. پیام ما همیشه در هر جایی که بوده، در هر قسمتی که بوده گفتیم، فامیلای محترم، اگر صدای ما را میشنوین، لطفاً با اطفال خود دوست باشین. طفلتان خصوصا دخترارا قسم بزرگ نکنین که در همیشه ترس داشته باشن، نخیر، ذهنیت سالم داشته باشن، هیچ کدام مشکل رخ نمیده. سلامت باشین، تشکر باشین. شما تشکر. یک جهان عزیزان، من واقعا خیلی خوشحال هستم که مهمان امروز ما از مزار شریف تشریف آورده بودن. ببینید که برنامه گلبانگ در همه جا بیننده دارن و از اینقدر راه دور آمدن و مهمان برنامه ما شدن. شما هم اگر دوست دارین، پس میتونین که به برنامه بیاین و مهمان شوین. برنامه خودتان هست، هر موضوعی که دوست دارین انتخاب بکنین صحبت میداشته باشین. پس شماره واتساپ برنامه ما هم بر روی صفحات اسکرین شما هست، میتونین که تماس بگیرین و نظریاتتون با ما شریک بسازین، مهمانایی که مد نظر گرفتین با ما شریک بسازین، برام معرفی بکنین. دوباره برگشتیم دوستان عزیز، در خدمت شما هستیم و صبح ورزشکاران ما همچنان باز هم بخیر باشه. در این قسمت از برنامه ما ورزشکاران موفق و مستعد فعال را در برنامه با خود داریم که هر یکشان میلاد عزیزی و مبشر عزیزی، همچنان امیر حمزه عزیزی که در برنامه حضور پیدا کردن و بیشتر امروشن صحبت می داشته باشیم در مورد به مسابقاتشان و در مورد به دستاوردهایشان. سلام میلاد عزیز، خیلی به برنامه خوش آمدید، صبح بخیر. سلام عرض ادب خدمت شما و از طریق دوربین های شما و تمام بینندگان تلویزیون. حمزه جون سلام، صبح بخیر. سلام بر شما و از طریق تلویزیون شما و تمام مردم افغانستان. سلامت باشی مبشر عزیز، صبح بخیر. سلام بر شما و بینندگان عزیز. سلامت باشی. علیکم سلام. ورزشکار کوچک، چقدر وقت میشه که ورزش میکنی؟ من 3 سال. 3 سال میشه که ورزش میکنی؟ ماشاءالله. از چند سالگی شروع کردی؟ من از 5 سالگی. 5 سالگی شروع کردی، ماشاءالله. کدام رشته؟ باکس. MMA. آفرین. در مورد مسابقاتت بگو که 2 سال است که تمرین میکنی، چند مسابقه انجام دادی؟ من 10 مسابقه در باکس کردیم، 5 مسابقه در پولونی، 1 مسابقه در MMA. ماشاءالله. چند دانش بردی و چند دانش پس واگذار کردی؟ یک دانه باختیم، دیگه بردیم.
یک دانشتان را باختی. آفرین. چقدر تو لایق هستی؟ صنف چند هستی؟ من صنف شش. صنف شش. خب کی تشویقت کرد ورزش؟ پدرم، استادم. استادت. با میلاد از زی چی قرابت داری؟ چیت میشه میلاد؟ میلاد بیادرم هم میشه، استادم هم میشه. بیادرت هم هست ماشاءالله. بیادرت زیاد تشویقت میکرد یا پدرت؟ اردیشون یکی. چی گفتنی داری به میلاد؟ من گفتنی خاص ندارم. میتونه که عریف خدا باید میتونه که عریف خدا برشکست کنه. تاله برش گفتی که دوست دارم؟ بله. اما تو مستقیم جدی برش گفتی میگی؟ رو بروی؟ روی بروی. آلم برش میگی؟ آه. یک بار بگو برش. میلالالا دوست دارم. سلامت باشی، تشکر. واقعا دوستان عزیز خرسند میشم و خوشحال میشم که جوان مثل ازی میای ورزش میکنه. دو سال است که ورزش میکنه و با جان ما که سن ما هم تا این حد رسیده و ورزش نمیکنیم. امیدوار هستیم که الگو بردارین و ورزش همیشه در زندگیتان داشته باشین. حمزه عزیز خودتان خیلی به برنامه خوش آمدی و به ما بگو که چقدر وقت میشه که خودت ورزش میکنی. تشکر، زنده باشین. ما مدت 5 سال است که ورزش میکنم، مبارزات آزاد و باکس. 5 سال است ماشاءالله. بله. چند مسابقه خودت انجام دادی؟ ما 12 مسابقه انجام دادیم و 2 باخت و 10 برد دارم. 2 برد و 10 باخت. 2 باخت و 10 برد. 10 برد ماشاءالله. من فکر کردم که برعکس است، من ایران شدم. که چطور خودت قدر توانا و بااستعداد هستی، ولی بازم خب خیر باشه. در مورد شیرین ترین و خوب ترین دستاوردت به ما بگو که یک مسابقه بوده باشه همراه یک حریفت که دل خودت هم سرش بسیار پر باشه، گفته باشی که ما باید حتما ببریم مسابقه را. در مورد این مسابقه به ما قصه بکن. همین یک مسابقه MMA بود که بسیار یک حریفم بد اخلاق بود، اما را که بردم با بشته شیرین بود برام. خب از افغانستان بود؟ آه بله، از افغانستان. خب دستات کلاپا برگزار شده بود؟ نه خیر، در المپیک بود یک چند وقت پیش. بسیار خوب ماشاءالله. خودت در مورد تمریناتت بگو که روزانه چند ساعت تمرین می داشته باشی؟ جدا از اینکه تمرین میکنی مصروف درسایت هم چنان هستی و صنف چند هستی؟ من روز 3 ساعت تمرین میکنم. 3 ساعت ماشاءالله. و صنف 9 مکتب هستم، در مکتب استقلال. آفرین. چند نمره هستی؟ من در گروه B هستم. در گروه B. چقدر همراه مبشر عزیز خودت کمک میکنی در قسمت درسایش، در قسمت ورزشش؟ زیادتر کمکش من میکنم همراهش. درسش هم همراهش هستم، ورزشش هم همراهش هستم. کدام دفعه خواستین که شما دوتا با هم مسابقه بکنی؟ مسابقه نه، خود در کلاب بسیار کتش سپارین تمرین. بله. بسیار خوب. چیز نمیگیش؟ میلا جان خودتان به برنامه خوش آمدی و من دوست دارم که در مورد آخرین دستاوردت به ما قصه بکنی. سلامت باشی. خب مردم افغانستان خبر داره که آخرین مسابقه ما قرار بود 27 جولای برنامه قبلی هم که همراه خودتان داشتم بحث بیشتری روی شد که چلنجای مرتبطی داشت دیگه، نتونستم. بدبختانه در دقیقه 92 ما زحمت کشیدم، شب و روز تلاش کردم دیگه. در قرنطینه بودم که خودتان میدونید قرنطینه یک ورزشکار چقدر سختی و مشکلات داره، ولی نتونستم ویزه در دقیقه 90 با اینکه دعوتنامه دادستم بود از داخل افغانستان بگیرم، بازم مایوس نشدیم، دست از تلاش خود بر نداشتیم. الحمدلله روز دوشنبه هفته آینده به خیر طرف پاکستان پرواز دارم. ویزه ما از قزاقستان از طرف پاکستان گرفتیم. انشالله که همون فایده را که همون نفر مرا چلنج کرده بود انشالله میرم سراغ. کی هست اون نفر؟ همون بیگ جان ابو قاسم. ویدیوش شما هم پخش کرده، قزاقی بود، چلنج کرده بود تا بیا شجاعت افغان ها را نشان بده. 27 جولای که من نتونستم داخل قفس شوم، به جای من یک آذربایجانی را فایت کرد. او آذربایجانی را می نکاوت کرد، ولی دوباره بالای قفس آمد. مرا گفت که میلاد تا کجا فرار میکنی؟ بعض حرفای دیگه هم داشت که انشاءالله با داخل قفس میگمش تا کجا فرار. سلامت باشی. میگر ندانی غیرت افغانی هم گر به میدان آمدی میدانی هم. بخیر باشی، انشاءالله که همیشه موفق باشی در تمام عرصه های زندگیت. و ما دوست دارم که از حمزه بشنوم که مسابقه بعدیش همراه کی هست. مسابقه بعدی ما تا هنوز معلوم نیست، معلوم میشه بخیر در این وقتا. خب چقدر آمادگی گرفتی؟ آمادگی گرفتیم نگه قنی با مسابقه. جان میلاد جان، ما این قرار بود IMF یکی از بزرگترین سازمان‌های دنیایی که MMA آماتوری برگزار میکنه، از ما پروفشنال است ولی زیر سنین آماتوری مثل رشته المپیکیه. دیگه قرار بود پاکستان فایت کنه، به خاطر درس ها و مشکلاتی که داشت دیگه از این دور باز ما انشاءالله دور بعدی بخیر که در کشور باشه، چون بیشتر پاکستان به ما ویزه میتن. خودم هم نتونستم قزاقستان دارم دیگه. انشاءالله که دور بعدی بخیر هم داخل IMF فایت میکنه و نمایندگی از افغانستان. بله بدون شک یک جوان با استعداد است، استاد مثل خودت داشته باشه، مطمئنم که موفق میباشه. خب مبشر عزیز، مسابقه خودت هم روی کی است؟
معلوم نیست از ما. اصلا معلوم نیست. خودت چقدر آمادگی گرفتی؟ ما آمادگی زیاد گرفتیم آمادگی. ماشاءالله. درس هایت خود مزاحمت نمیکنه با ورزشت؟ نه. یا ورزشت با درس هایت؟ نه هیچ کدامش نمیکنه. کدام در... ماشاءالله پنج سفاره حفظ هم داری. ماشاءالله ماشاءالله. کدام دفعه شده ما باشر که از ورزشت استفاده کرده باشی در بیرون یک بچه که مثال زیاد سرت گپ زده باشه و زده باشیش؟ نه اون رقم نشد. جنگ نکدی؟ جنگ خب میشه اون رقمی مگم نکدیم. از ورزشت استفاده نکدی باز در جنگ؟ نه. چرا؟ در جنگ میگن الوا تقسیم نمیشه بزنده که؟ نه اون رقم نام هر رشتکار هست نام ورزش خود پایین میره. آفرین در رقم کار. ماشاءالله بدون شک ورزشکار اول باید اخلاق داشته باشه بعد از او باز ورزشکار میشه. همونطور است. سلامت باشید. تشکر. تشکر از اینکه به برنامه تشریف آوردین. حرف پیامو داشته باشی به همسن سالایت کمره ما در خدمت است. به همسن سالای حرف ندارم. یک تشکری میکنم از پدرم که قدر مهم کرده. سلامت باشی خودت همیشه. انشالله که در بلندترین قله های موفقیت ما خودت ببینیم و یک روز مسابقه خودم از تلویزیون تماشا بکنم. انشالله. سلامت باشی. حمزه عزیز خودت هم اگر پیام داشته باشی کمره ما در خدمتت است. پیام خاصی ندارم. به می همسن سالایم ورزش کنن باید بله. تلاش کنن که به یک جای برسن و تشکری خاص میکنم از پدرم که ما را حمایه میکنه و میلاد جان که برادر بزرگ ماست ما را قد ما زامت میکشه و حمایه ما میکنه. قربان خودت سلامت باشی. خداوند پدرت هم رو دراز بوده. میلاد عزیزه که قدر سر شما زحمت میکشه تلاش میکنه کوشش میکنه بالای سرتون هست. خداوند عمر و طولانی نصیبش بکنه. زنده باشی. سپاسمند حضورت. میلاد عزیز اگر حرف پیام داشته باشی کمره ما در خدمت خودت هست. قربان حرف پیام خونیست. جوانای عزیز شرایط افغانستان بد است. شرایطی است که تازه روی به رونق گرفتن هستیم. تلاش کنیم زحمت بکشیم. دست به دست یکی دیگه بدیم. هیچ خارجی نخواسته یک وطن یک انسان دیگر آباد بسازه. تا که ما جوانای همی افغانستان خود ما تلاش نکنیم خود ما دست به دست یکی دیگه نتیم ایره برتان قول میتیم هیچ انسانی کمک گذار یک انسان دیگه نیست درست از در حد انسانیت یک آدم امراید کمک انجام میده ولی از نظر شخصی ما تا خود ما مشت محکم نشیم دست محکم نشیم هیچ کسی ما را آباد ساخته نمیده. بله سپاسمند حضورتان. تشکر از اینکه به برنامه تشریف آوردید. ان شاء الله که موفق و سربلند باشید. قربان شما. خب هموطنان عزیز چقدر پیام زیبا هر یکیشان داشتن. گفتن که تا که خود ما وطن را نسازیم بدون شک که هیچ کس دیگه نمیآید و وطن ما را نمیسازد. خود ما بمانیم و وطن خود را بسازیم. خب دوستان عزیز این بود برنامه گلبانک خدمت حضور گرم شما نازنینان تقدیم کردیم تا اینکه دوباره در خدمت شما با محتوای روز بعد قرار میگیریم. همه شما را به خداوند یکتا و منان امانت بسپارم. ایام بکامتان.